سعید، چرا داری گریه میکنی؟ به تبریک میگم. بالاخره نقشه‌هات به نتیجه رسید. چی میگی؟ من که کاری نکردم. گوش کن، تو همینو میخواستی. همیشه همینو میخواستی که صنم از زندگیم بره بیرون. میدونی که من از اون جریان رد شدم. آره، خودت رد شدی، ولی بابامو آوردی وسط و مثل همیشه با تحت فشار گذاشتن من همین الان مجبورم کرد که طلاقنامه رو امضا کنم. تو صنمو؟ آره، من صنمو طلاق دادم و وقتی اون کاغذا رو بفرستن در خونش، اونو برای همیشه از دستش میدم. ببین سعید، متاسفم که عمو جان مجبورت کرد این کار رو انجام بدی، ولی باور کن من هیچ نقشی تو این داستان نداشتم. مزخرف میگی؟ خوب میدونم که همه این کارا نقشه تو بود زهرا. و حالا خوب گوشاتو باز کن. اگه صنمو که تمام زندگی منه ازم بگیرن، اجازه نمیدم یه آب خوشک گلوت پایین بره. سعید، بفهم چی میگم و یه لطفی در حقم بکن. همین الان از اینجا برو بیرون. همین الان.